تجمعی که به فراخوان گروهی از فمینیستا و جامعه LGBTQ در مقابل پارلمان سوئد داده بودند برای پشتیبانی و حمایت از معترضین در ایران به پایان رسید. سخنرانان زیادی در این تجمع بودند که همگی بر سر یک موضوع که در جمهوری اسلامی ایران طی 43 سال بر زنان و دگرباشان جنسی و جنسیتی ظلم مضاعف میشه، همچنین اقلیت‌های مذهبی. خب در بین سخنرانان خانم طاهره سجادی از افغانستان بود، اینجا هم بنرهایی داشتن که نوشته شده از افغانستان تا ایران دولت اسلامی نمیخواهیم. خانم سجادی، شما یکی از سخنرانان بودید، از سخنرانیتون بگید خیلی خلاصه. هدف ما در واقع از این صحبت کردن این بود که صدای همدیگه باشیم. صحبتی که من داشتم امروز هم در همین رابطه بود، این که مطالبات و مبارزاتی که در ایران شروع شده، به خصوص مطالبات زنان که پیشروترین مطالبات هست برای برابری و برای عدالت، صدای ما هم هست، خواست ما هم هست، بخاطر اینکه ما در یک بستر مشترک هستیم که می طلبه در کنار همدیگه باشیم. ما درگیر حکومت‌های اسلامی هستیم که مستبد هستن، دیکتاتور هستن، از هیچ جنایتی دریغ نمی کنن، نه در افغانستان و نه در ایران. در افغانستان همینطور در طی یک سال طالبان از هیچ جنایتی دریغ نکردن و در واقع هر چقدر که زنان تلاش می کنن که در خیابان ها باشن، اونها در واقع با تمام قدرتشان در مقابل زنان استاد میشن. اما دیروز هم زنان در کابل در خیابان آمدن، امروز زنان هرات و بامیان در خیابان آمدن، شعار نترسید نترسید، ما همه با هم هستیم در مقابل یک گروه وحشی و تروریست به تمام معنا. و این در واقع نشان ای را داره که هر چقدر که این حکومت ها ظلم و ستم و استبداد را پیشه بکنن، صدا و مقاومت در برابرشان همچنان ادامه خواهد داشت. خب تجمع کنندگان بیانیه ای هم منتشر کردن، در آخر بیانیه خواستار این بودن که روابط کشورهای خارجی با ایران، جمهوری اسلامی ایران قطع بشه و خواستار این بودن دیپلمات‌های ایرانی از کشورهای خارجی اخراج بشن. مهران عباسیان، سکول.